همین حاله که اینترنت که استفاده میکنی با پول خریده شده. تا گوساله گاو میشه دل صاحبش عو میشه. حتی نان خوش کرده که میخوری پول داده شده بابتش. دردآور است. تو برو درس بخوان آخرش هم هیچ چیز نشد. سیستم برداری نوین آمدن ساختن اینجا. پول نداشته باشی امروز هیچ چیز هم نیستی تو. سلام دوستا، صبحتان بخیر. خدا کنه که جور و صحتمند باشین. میریم طرف جیم. درام میخوایم چند دقیقه با هم دیگه صحبت داشته باشیم. حالا در مورد چیزایی که شما شاید برش نیاز داشته باشین که بشنوید. شاید از تجربه ما که کمتون دارم در عرصه تجارت، بزنس، ترید، سرمایه گذاری شاید استفاده بکنین. شاید بهتون مفید واقع شود. حرفایم به جوانا هست، کسایی که همسن سال ما هستن، از من که کم شاید خورد کم بزرگ باشن، تمامشون مثل بیادرایم هستن، خصوصا برای بچه ها هستن. حالا به دخترام ربط دارم. حرف من این است که بسیاری شما میخواین که زندگی تان مثلا پول داشته باشین، زندگی داشته باشین، ثروت باشه، عزت داشته باشین. همه این قدر و عزت شما رو میکنه، مثلا فامیل، مثلا قوم، مثلا خیش، مثلا هر کسی دیگه که هست. ولی یک بار انالیز بکنین لطفا، یک بار پیش خود بشین. همین قدر و عزت شما چه قسم به دست میارین؟ آیا با درس خواندن به دست میارینشه؟ آیا با کار کردن به دست میارینشه؟ آیا به این که کارهای خیر انجام بدین به دست میارینشه؟ یا اینکه مثلا برین دنبال زندگی خود باشین، به کس غرض نداشته باشین، سرتون به کار زندگی خودتون هم باشه؟ یک بار انالیز بکنین ببینین که کدام راه برای شما میشه. یک مثلا شخص خود من دانشگاه برای من نتونست چیزی بده که من بتونم برای خود مثلا پول پیدا بکنم، برای خود پیسه پیدا بکنم، یا برای خود مثلا کار بکنم که مرا خوش بسازه. من دانشگاه تقریبا نیم کله الا کردم میشه. حالا دیدی بسیار غمگین است و این که مثلا تو دانشگاه الا که تو یا فلان یا بسمدان، ولی به درد من خود همگی دانشگاه میرن به خاطر از اینکه یک کار خوب پیدا بکنن، یک سمت خوب بگیرن، یک زندگی خوب داشته باشن. کسی نمیره به خاطر از اینکه دانشگاه بخونه که معلومات کلی ما بلند بره یا معلومات بلند بره که ما بدر مردم بگه که چقدر هوشیار داناست. شما میتونید با کتاب خواندن همین کارا بلند ببرین. نیاز نیست که مثلا برین دانشگاه صبح وقت، شام یا چاشت پس دوباره پس بین از دانشگاه. میتونید با کتاب خواندن، ویدیو دیدن هم میتونید که کار انجام بدین. یک بار ببین در افغانستان که ما زندگی کردیم، اونجا بودیم، چقدر نفر درس خواندن. اولش من یادم است چقدر نفر شریعت میخواندن، حقوق میخواندن، اقتصاد میخواندن. چند درصد از اینا آمدن زندگی خود ساختن، چند درصد از اینا آمدن کار پیدا کردن، چند درصد کسایی که حقوق خواندن امروز قاضی شدن، چند نفری که شریعت خواندن درسایشون نمرات بسیار خوب گرفتن. کدام از اینا دانستن که نمیفهم وکیل شوند یا شوند؟ ما خودمون دوست و رفیق آشنا زیاد داریم. مثلا دوستای خود ما کسایی هستن که حقوق خواندن، شریعت خواندن، ولی هیچ کدامشون دمو کاری که باید میکردن مثلا قاضی میشدن یا وکیل میشدن نشدن. دردآور است. تو برو درس بخوان آخرش هم هیچ چیز نشد. بعدش برای ما هی تزریق کردن که خود تو برو خیر، اگر تو مثلا یک چیز کاربار پیدا نکردی سندش بر تو مهم است. خب سند چرا مهم است؟ به خاطر که تو بری وظیفه پیدا بکنی. ما را این قسم بازی دادن که تو برو سند بگی، نگفتن که برو بده اگر فر یاد بگی، نگفتن برو که میخونی از حقوق آموزش ببین، یاد بگی که چی باید بکنی، بعدش در آینده ها چی باید بکنی. برای ما گفته شده که حقوق بخوان که تو باز وکیل میشی یا قاضی میشی، بعدش تو یک عاید خوب می داشته باشی، مردم برات احترام میکنن که تو قاضی صاحب هستی. یا برو دکتری را بخوان. گله ما از فامیلا هست بسیار زیاد. طفلای خودم میگن که نمیفهم برو دکتر شو، برو انجینیر شو و برو هر کار دیگه بکن. من مخالفت هم نمیکنم، من قبولم ندارم، میره اصلا قبول خود ندارم 100%. هر کس باید به فکر خود باشه، به اون چیزی که دوست داره باید باشه. حالا فرض کو برای ما گفته شده که دانشگاه را برین به خاطر سند بخونین. ما یک روز خواستگاری اگر رفتی باز بگم که نفر فلان پاس هست، چی کنم؟ من میگم فلان پاس بسم الله پاس هستی، مثلا خواندی شریعت، خواندی مثلا حقوق، ولی نمیفهمی بدر که پیسه چه قسم برای خود جور بکنی. تو اگه زن برای تو کسبت و دختر عروسی بکنی چی میکنی؟ بگم که از اون چه رقم نانم رو برابر میکنی، پول از چه قسم برابر میکنی؟ نمیتونی. نه فرض که خانه‌ت هم اولاد شو، پدرت یا مادرت یا از اگرای تو عاید کرده باشی، پیسه بر تو آماده باشه و بعدش خانه طفل میش، چی میکنی با طفل؟ گناه از بیچاره چی است که تو آمدی بیاد شریعت خواندی و نمیفهم حقوق خواندی یا انجینری خواندی یا دکتری، امروز تو بیکار هستی. اگه ما 7 سال 8 سال تا بالا یک بزنس منداختی، مثلا میز یک فابریکه دنبالش میبودی یا یک بزنس دیگه جور میکردی، امروز بدون شک که تو صاحب خیلی پول میبودی. 6 سال 7 سال زحمت میکشیدی بالا از اون. همین سال بود که از ما
همسنفیای بیایم در روسیه که بودیم اونا مکمل خلاص کردن دانشگاه رو ولی ما هنوزم ماندیم اینجا ولی هیچ کدام از اونا مثلا موتوری که من میگردونم من ندارن حتی موتور اولی که در گراژ استفاده شده ویدیو دیده باشه ندارن فعلا پیش خود آرزویشون است که داشته باشه یک سنفی بود به نام چونگا میگفت از زامبیا بود زامبیا گامبیا یادم نیست یکی از بهترین دوستای من بود زیاد کنش میشتم میخستم روسیه درس یک جای میخوندیم زبان انگلیسی رو بالا من کوشش میکرد که یاد بگیرم خیلی هم دوستش دارم روز فراغتش بود بر زنگ زدم تبریکی دادم برش همه چیز به من گفت که حالا جگرخونی به این نکو گفت که تو مثلا تو اگه دانشگاه رو نتونستی خوانده و یا مثلا ایلا کردیش یا هر گپی که بود ولی طرف زندگی بی گفته مثلا آرزوی من این است که من کار آزاد داشته باشم که برم نمیفهم مثل تو واره مثلا برم چکر بزنم مثل تو واره موتر داشته باشم مثل تو واره زندگی راحت داشتم در جای خوب زندگی بکنم گفت من ندارم من چی کنم این سند را که برای من دادن گفت هیچ به درد من سند نمیخوره گفت من پس کشور خود میرم و با کارهایی که مثلا پدر و برداد میکردن با اون کارا پس دوباره میرم من نمیخوام که سیاست پیش ببرم ولی هیچ کس راضی نیست و هم راضی نیست و ما هم راضی نیستیم ولی من تصمیم گرفتم که من تونی زندگی من تغییر بده و این شکل شما را میگم کسایی که جوان یا هستن نمیگم که دانشگاه بد است برین لطفا دانشگاهتون رو بخونین ولی در پالوی دانشگاهتون برین حتما یک کار را انجام بدین یک کار را که علاقه شو دارین دانشگاه مثلا تو میری نمیفهم هر بخش را که دوست داری دمون بخش بر دانشگاهت پیش ببر نمیشه مثلا تو یک بخش را بری بخونی که به زور سرت قبولاندن حالا مثلا پدر جان یا مادر جان دوست داشته که تو دکتر شوی تو باید حتما دکتری بخونی که نمیشه قسم که بگی کی کارو بکنی تو مثلا شاید آیتی خوش داری بخونی تو شاید مثلا ادبیات دری خوش داری بخونی ادبیات انگلیسی خوش داری بخونی چرا مثلا تو بری دکتر شوی برو دکترایت در مورد رشته که دوست داری برو بگی و در مورد رشته کار بکن که موفق شوی پیسه پیدا بکنی زندگی رو جور بکنی نمیشه که مثلا طفلت نمیفهم 3-4 ساله شده از زبان به پدر میره میخوام پدر مورا میخوام تو خیلی بهش ندانی پدر بودن یک مسئولیت دیگه است ما باید از بزنس خود از کار خود از همه چیز خود ما بیم وقت کم کنم بیم بالای تربیت طفل خود کوشش بکنم نشه که خدای نخواسته طفلای ما 4 تا لندغر ببخشید که گپارا میزنم که 4 تا لندغر به دنیا بیان باز کلان شون از پول پیسه پدر مثلا بگیرن زندگی خود جور بکنن که دروغی باشه اید نفهمن ایده نداشته باشن که تجارت چی است سرمایه گذاری چی است پول چی است چگونه مادر خود نگاه بکنن اگر یک روز من نباشم با تربیتش بیتیس قشنگ همون قسمی که برای من پدرم تربیت داده بود همون قسم باید من تربیتش بکنم پس از این خاطر من باید از بزنس خود کم بکنم وقت از درس خود کم بکنم از همه چیزهای خود و وقت خود بگذارم بالای طفل خود طفل ما یاد بگیره که پدر چی است پدر چی کارا برش انجام میده و غیر مستقیم برش کمک بکنه مثلا یک بزنس را برش وقتی جوان شد جور بکنن تا جوان شدن اما یک مثال بود پدر خدا بیامرزه میگفت که تا گوساله گاو میشه دل صاحبش او میشه تا طفل کلان میشه دل پدر او میشه که ما باز اوقات تو در مورد پدر که وقتی گپ میزنی یک مسئله در مورد پدر من نمیتونم خود کنترل بکنم از من پدرم رفیقم بود که داشت رفاقت پیش میرفتم از همون خاطر براتون میگم تصمیمتون بگیرین زندگی به این خلاص نمیشه که تو درس بخونی و زندگی تو جور میشه لطفا هدف 4 طرفتون ببینین که یاد به درس خواندن زندگی خود تغییر داد چند درصد تغییر خوردن از 10 دانه دوستی که داری که پانتون خوانده برو از 10 دانش پرسان که بیادر بگویم پانتونه که خواندی بگویم اینقدر چقدر راضی هستی از کسایی که کار میکنن صبح میرن شب میان اونایی که اصلا دکان برای خود جو کنن شرکت جو کنن اونا زندگیشون خوب از بعد نیست در هر حالت ولی کسایی که فرض کنین رفته یک جای کارمند است با یک معاش که برش میتن استیبل است هر روز میره هر شب هم پس میاد برین پرسان میکنین پرسان که دوستتون قاربتون میشناسین برین بیادر بگو راضی هستی از این کاری که واقعیتش بگو برای من ببین برای چی میگه کرایه خانه چی میگه خرج خوراک طفل و اولاد و زن چی میگه همه چیزا از شما پول میخواد بیادر چرا قسم ذهنیتای ما تو خراب کردن که پول مهم نیست و پول فلان از پول بسمدان است اگر اسلام هم بین ببینین اسلام یک دینی بود که پولدار بود وقتی جنگا برنده میشدن غنایم میایی که میآمد تمامش جمعآوری میشد و این کمک میکرد که هم دسته مسلمان‌ها زیادتر رشد بکنه حضرت سلیمان یکی از پولدارترین ها بود چرا مثلا پول و دارایی و زندگی و سرمایه گذاری در چشم مردم بد ساختن دلیلی است که مردم اگر پول داشته باشه به استقلال داشته باشه دیگه کار نمیکنه دیگه خوش نداره که بینگ بینگ یک رئیس می فلان بسمدان در بغل گوش روی صبح که چرا وقت اومدی غیر حاضر رسی معاشت کم میشه پشت منتظر معاش باشن چرا این کار بکنه سیستم برداری نوین آمدن ساختن اینجا سریال حضرت یوسف اگه ببینین خوب
قشنگ متوجه میشین که برده ها چه قسم بودن، در یک جای زندگی میکردن، بهشون نان میدادن فلان بسمدان، باز اونا میادن تخت روان جور میکنن، سرشانه های خود نفرال از یک جای به دیگه جای میبردن. اونمو تخت روان فعلا اینمی کارهایی که امروز انجام میدن. نفر می خوبه که تو خانه از خود داری، برو من بعد پیسه میتونم تو برو خانه هم برای خود بگی، زندگیت هم جور بکن، ولی هر صبح پیش ما بیا شب پس داخل خانهت برو. و این تخت روان تبدیل به شده که یک تخت مثلا یک صندوق باکس پول را ماندن، پول شما بر از اون شرکت والا میرین میرسونین، شما میرین ماستر میشین، دکترا میخواین، بعدش میرین به یک شرکت کار میکنین، شرکت رئیس شما سرمایه گذاری کرده، شما هر روز کار میکنین و تخت روان از منطقه تا بی میبرین و هر قدر شما تخت روان از این ببرین به ما اندازه او پول دارتر میشه. دیگه نمیفهم مثلا به کدام زبان بگم بیاد سرمایه گذاری ساختن کار برای خودتون، زندگی ساختن، تمام از اینا نمیگم که آسان است، ولی یک بار آمار بگین از دوستایتون، از اقاربتون، از خیش قوم، هر کسی که میشناسین، برو یک بار ببین راضی هستی زندگیت، ببین اگه نیسته پس تو دنبال اگه درس هستی به خاطر که پدر و مادرت تو رو برو درس بخوان، یک بار آمار بگی برو درس هم بخوان، ولی در پالوی درس برو لطفا نکار دیگه زندگی برای خود جور بکن. برو یک دکان جور بکنه، فهم یک شرکت میزنی، ترانسپورت جور میکنی، هر چیزا بگی شاید معده ندارم، پول ندارم، اولیه ندارم، فلان بسمدان ندارم. من بسیار ایده اولیه هم در یوتیوب برای شما مونده، اگه برین ببینین ایده میتونین بگیرین. از صفرتون شروع کنین. هیچ کس از تولد نشده با میلیون دلار، با منافع، با موتر و با زندگی، یا کلشان به خود ساختن. یکی یا مثلا پدرت بسیار پولدار باشه، یا یکی پدر باره شوی خودت که پولدار شوی. ولی اگر از پدر پولدار نبودیم، خود ما خود پولدار ساختیم، بسازین، کلگی خود میتونن ساخته. ولی که ایده و مفکوره مهم است. با این شیرایی که برای ما تو خواندن که پول فلان از پول بسمدان از پول چرک دست از کف فلان، با خدا قسم است که زندگی اصلی اگر وارد شوی اینا کیا میگن، اونی که مثلا پدر برش ماهانه نان میاد خانه میخوره، پدر بیچاره کار میکنه میاد در خانه نان میخوره، طرف شکمکش چرب است، در خانه شیشته اگر کمپن هم سر خود کش کرده، اگر زمستان باشه اگر تابستان باشه کولر از زیر شکمش زده رئیس، اینم قسم که پدر یخش کرده رئیس در اون نشنا میگن پول فلان ثروت مهم نیست. یا پدر مثلا کار کلان هم میکنه، پول برازو میایه، بعدش میگه پول مهم. خب پدر خود دره خیدف چندک نکنده زندگی، یک بغلت کنده باشه با یکی پدر بخیر از خو، پول نداشته باشی امروز هیچ چیز هم نیستی. تو از فقر دوری باید بکنین. فقر چیزی نیست که برش افتخار بکنین که من فقیر هستم الحمدلله شکر. خداوند نگفته که تو برو فقیر شو، خداوند گفته که برو برای اولادت، برای نمیفهم برای کسایی که دور پیش دسته کمک بکو برشون. چه قسم کمک میگین؟ فرض کن مثلا خدای نخواسته پدر شما مریض از شفاخانه و تو پول نداری و دکتر برات میگه که میگه پدرت تو ببری پاکستان، یا مثلا پدرت این عملیاتی که مثلا $10,000 قیمتش است تو اگه میری انجام بدی پدرت زنده میمونه، چی میکنی؟ پیش پدرت میری پدر جان من فقیر هستم، میگم بسیار دوستت دارم. چی تغییر میکنه بیادر؟ حالا فرض کن $10,000 دادی، پدرت باز دوباره خدای نخواسته کلگی پدر را زنده داشته باشه، پدرت فوت میکنه ولی دلت خک داغ نمیمونه، میگه برو من $10,000 دادم، بازم خداوند هر چی که رضای خداوند بود. بعدش من پول مهم نیست، در خانه که زندگی کردی پول است، او که میخوری پول مصرف شده، چا اوفر شده پیسه مصرف شده، نان که میخوری پیسه مصرف شده، نفس میکشی پیسه مصرف شده. سر تو پدر دین قدر سرمایه گذاری کرده که امروز تو نفس کشیده بتونی، امروز تو بودی ما کار بکنی، داو بزنی یا خوب بگی یا زندگی تو بسازی، سرمایه گذاری بالای تو شده. کی کده پدرت انجام داده بالای تو؟ حتی نان خوش کرده که میخوری پول داده شده بابتش. رفته و خباز یا کسی که نانوایی که جور کرده آرد مثلا از ازبکستان تاجیکستان به افغانستان آمده تجار آوردش فایده خود گرفته، باز دکاندار آمده باز مثلا نانوایی خریده آوردن نان جور کرد، تو رفتی خیلی 10 روپیه پایین په 15 روپیه اصلا فرق نمیکنه، رفتی تو خریدش که دعوا هم که بخوری پول مصرف شده. اوره که میخوری بدر تو افغانستان او ارزان است، چا میکنی بدر او کشیده برو اروپا باید پول بیتی، بر امریکا به خاطرش باید پول بیتی، اوره که مصرف میکنی. یعنی برای هر لحظه زندگی پول داده شده رئیس. خانه که زندگی میکنی، امیال تلفنی که دست با پولت خریدی بیادر یک بول، امیاله که اینترنت که استفاده میکنی با پول خریده شده، جیبی کی خریدی با پول خریده شده. اینترنت رایگان نیست، هیچ شبکه بر تو رایگان اینترنت نمیته. وقتت گذرانده راستی این سرمایه گذاری است که تو امروز بالای خود انجام داده راستی. این که درای خوب میبری درای خراب میبری، این مربوط تو میشه که 30 سال بعد و 10 سال بعد پشیمانی میشی، باز میشینی والا ای کاش من کار میکردم، به درد نمیخوره. نمیگم بیاین ترید بکنین کار را که ما میکنیم سخت است، اگه یاد بگیری یاد میتونی که هیچ مشکل نداره، ولی برو 100 کار دیگه را بکن. برو از یک ولایت مال بخر ارزان دیگه ولایت برو سودا کن، زحمت بکش روز تا بگا نبیا چند وقت فامیل خیره مثلا اگه زن اولاد نداری برو اگه کار بکن. دختر خانم اگه مثلا شما در بیرون کار کردن نمیتونین، خب در خانه کار کردن میتونین، کارهای آنلاین خو پیش برده میتونین، یک یوتیوب کانال خو جور کردن میتونین، یک ویدیو فهم ترید یاد بگیرین. حالا سه دیگه راه نیست، خود ترید برو یاد بگیر، از خانه برو درآمد داشته باش. خود دیگه راهی وجود نداره که تو بیاری درآمد داشته ببینی راه را
بشه. برای بچه‌ها تو وقت داری میتونی بری از یک ولایت دیگه آمار بگی، داخل شهر برو ببین که داخل شهر چی کمبودی داره، ببین که مثلا در شهر فرض کن مثلا گندم اینجا قیمت است، حالا فرض کن یک یعنی بوجه گندم تو مثلا میتونی بری داخل سمنگان مثلا از کابل هستی مثلا جلال آباد میخری، مثلا نفهم برنج از یک جای میخری ارزان‌تر می قیمت‌تر سوداش میکنی. حالا میگم پول اولیه ندارم، خب به خاطر پول اولیه برو دیگه کار دیگه است که صفر باید شروع بکنی. ولی به خدا قسم است اگه زندگی یک دفعه شما را چوندی بگیره، مثلا ما چوندی میگیم میشه، یک دفعه چوندی بگیره یا پنجوک میگفتیم یک وقت، اگه گرفته تا وقت با خدا قسم است گم میکنی خدا، وقت مجبور میشه که بری ناز و نخره یک نفر رو بشنوی و هر روز بالات گوز نه اتکو اوتکو این کار انجام ندادی ماش برات نمیتونم دفعه اخراج هستی. به خاطر یک نمیگه روح و روانت خراب میشه، ولی تو مجبور هستی بری کار بکنی که پول برای خواهرت بتی، برای برادرت بتی، برای خورد از برای مادرت بتی. اگه خدای نخواسته پدرت رفته باشه، خداوند عمر پدرای ما رو طولانی داشته باشه، اگر پدری که برات همیشه وقت پول داده بود دیگه نباشه، مجبور هستی تو پول پیدا بکنی و دیگه راه بتی. بچه کلان خانه هستی یا دوم یا سوم از کار باید بکنی، ذهنیتتون برای پول تغییر بدین، ببینید که پول خودش میاد، سرمایه گذاری بکنید، نه در ترید و نه فهم طلا و فلان مثلا اگه براتون زور تا نمیرسه. اگری که مثلا فعلا تو سرمایه داری میتونی کار بکنی، چرا شروع نمیکنی؟ من درد دیگه است، 10 سال بعد پشیمان میشی، پیسات خلاص میشه.